امروز جمعه ماه نو میخوام با لنورماند گیلدد برای شما فال برگشت بگیرم. این فال برگشت ماه به ماه هستش و ماه تولد پارتنر عاطفیتون رو باید گوش بدید. چشماتون رو ببندید، نیت کنید و به فالتون گوش بدید. امیدوارم که هرچی به صلاحتون و هرچون اتفاق بیفته. اول از همه با متولدین فروردین ماه شروع میکنم. اگر پارتنر شما متولد فروردین ماه هستش، چیزی که برای شما دیده میشه اینه که این شخص به شما برمیگرده. برگشتش با تموم شدن یک فصل و یا یک تغییر و جابجایی اتفاق میفته که میتونه رو وعده 2 یا وعده 7 به سمت شما برگشت داشته باشه و یک شروع دوباره با هم داشته باشید. اگر متولد اردیبهشت ماه هست، یک مقداری با زمان بهتون برمیگرده روی وعده نو و اینکه پارتنرتون به شدت آدم با سیاستیه و ممکن یه جوری برگرده که اصلا فکرش رو هم نمی کردید. اگر پارتنر عاطفی شما متولد خرداد ماه هستش، برگشت کاملی دیده نمیشه. اگر هم برگرده دوباره یک دعوا و بحثی بینتون اتفاق میفته و دوباره رابطه شما به سمت کاتی و جدایی پیش میره. متولدین تیر ماه 100% بهتون برگشت داره. طی 1 الی 2 وعده آینده خیلی زیاد دوستتون داره، بهتون فکر میکنه و تو فکرش بعد از برگشت رابطه رو با شما به سمت جدی شدن پیش ببره. اگر پارتنر شما متولد مرداد ماه، شما هم 100% برگشت رو دارید. روی یک وعده نزدیک آینده روشنی در انتظارتونه و 100% بعد از برگشت رابطه گرمتر میشه و حتی ممکنه که یک هدیه هم از سمتش دریافت بکنید. برای متولدین شهریور ماه، چیزی که برای شما دیده میشه اینه که اگر پارتنر شما آقا هستش، به فکر برگشت به سمت شما هست و خودش طی یک وعده آینده به سمت شما برمیگرده. ولی اگر پارتنر شما خانومه و متولد شهریور ماه، به شدت دو دله و نمیدونه که چه تصمیمی رو باید بگیره، به سمت شما برگرده یا بر نگرده و شما باید اونو از دو دلی در بیارید. اگر پارتنر شما متولد مهر ماه هستش، 100% طی 6 وعده آینده به سمت شما برگشت کامل رو داره و روی 2 وعده تقریبا نزدیک از سمتش یک پیام تماسی رو دریافت میکنی که به شدت باعث خوشحالی شما میشه و همون لازمه برگشت شما 2 نفر به هم دیگه هستش. اگر پارتنر شما متولد آبان ماه هستش و اختلاف سنی بالایی دارید، طی 1 الی 3 وعده نزدیک به سمت شما برمیگرد. ولی اگر اختلاف سنی زیادی ندارید، روی 1 الی 3 وعده دور به سمت شما برمیگرده و نیازه که شما یک کار انرژی دار انجام بدید. اگر پارتنر شما متولد آذر ماه هستش، برگشت شما همراه با صبر کردن و صبوری کردن هستش، چرا که روی رابطه شما سنگینی زیادی وجود داره و شما حتما باید رفع سنگینی انجام بدید. اگر متولد دی ماه هستید و پارتنرتون خانوم هستش، باید بگم که یکی از دوستان این خانوم مانع از این میشه که پارتنر شما به سمت شما برگرده و در واقع منصرفش میکنه. اگر پارتنرتون آقا هستش، این آقا نمیدونه که اگر برگرده دوباره احساساتتون مثل قبل میشه یا نه و یه جورایی انگار فعلا منتظره ببینه شما هم دوستش دارید یا خیر. اگر پارتنر شما متولد بهمن ماه هستش و خانومه، 100% خودش تا 9 وعده آینده به شما برگشت رو داره. ولی اگر پارتنرتون آقا هستش، برگشتش یک مقدار زمان میبره و نیازمند یک جابجایی هستش. ولی خب طی 7 وعده آینده یه مقدار با زمان به شما برگشت کامل رو داره. اگر پارتنر شما متولد اسفند ماه هستش، 100% برگشت رو به شما داره، ولی ممکنه که یه مقداری زمان بر باشه. ولی روی 1 الی 2 وعده نزدیک از سمتش پیام تماسی رو دریافت میکنید که این پیام تماس باعث برگشت این شخص به سمت شما